بعد از پایان بازی منچستر سیتی و رئال مادرید خبری در فضای مجازی منتشر شد که هممون رو شوکه کرد. درگیری لفظی کوین دی بروینه با گواردیولا سرمربی تیم منچستر سیتی. در این ویدیو به بررسی کامل این حواشی میپردازیم. یکی از صحنه‌های عجیب بازی منچستر سیتی و رئال مادرید که با پیروزی 4-0 سیتیزن ها همراه بود، مربوط به لحظه‌ای که کوین دی بروینه و پپ گواردیولا وارد یه درگیری لفظی شدن. در این صحنه گواردیولا به کوین دی بروینه میگه که توپو پاس بده، اما کوین دی بروینه در حالی که بین بازیکن‌های رئال مادرید تحت فشار عصبانی میشه و از گواردیولا میخواد که دهنشو ببنده. اون میگه که دهنتو ببند، خفه شو. اکنون پپ گواردیولا در واکنش به این درگیری لفظی با کوین دی بروینه گفته ما سر هم دیگه داد میزنیم و من اینو دوست دارم. گاهی اوقات توی بازی‌ها این قضیه پیش میاد. من این انرژی رو دوست دارم. این برای اولین بار نیست که اتفاق میفته. شما نمی‌بینید که ما چگونه بارها و بارها سر همدیگه در تمرینات داد میزنیم و این همون چیزیه که ما به اون نیاز داریم. کوین دی بروینه بدون شک یکی از کلیدی ترین مهره‌های پپ گواردیولا توی منچستر سیتیه و گواردیولا بخش زیادی از موفقیت خودش در جمع سیتیزن ها رو مدیون درخشش‌های ستاره بلژیکیه و به نظر میرسه به همین دلیل نمیخواد که رابطش با اون خراب بشه.